بسم الله الرحمن الرحیم. اطهاف درود دعا بر روح پاک شهدای راه آزادی. کسب اجازه از رئیس به عمومی ارگانهای محل، دوست و برادرم قطالی صاحب، ولی صاحب عزیز هرات که زحمات زیاد کشیدن، نظیری صاحب گرامی، وکیل صاحب، رئیس صاحب شورای ولایتی و همه وکیل صاحب و قماندان صاحب محترم قول اردوی 207 ظفر، قماندان صاحب امنیت، رئیس صاحب امنیت، همه بزرگا، دکتر صاحب مصدق و همه بزرگایی که در مجلس امروزی شرکت دارند، جوانا، آقایان، خانمها، از تشفوری همتون اظهار سپاس میکنم. تشکری میکنم از اعتماد جرماب رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان، رئیس به عمومی ارگانهای محل، شورای امنیت ملی و مجموع رهبری دولت اسلامی افغانستان اعتماد کردن و پست ولایت هرات را مسئولیتش به من واگذار ساختن. از ولی صاحب وحید قطالی که واقعا ما تا دیروز که مسئولیت مونیت ارشد امنیتی را داشتم و تماسای نزدیک با همکارای نظامی خود داشتم، من جمله با ولی صاحب داشتم، ما خواستگر اگر ما ضرورت شده که دو بجه شب با قطالی صاحب صحبت کنیم و صحبت کردیم، تلفنشان آن بود و با هم مفاهمه کردیم. از حمایتشان از نیروهای دفاعی امنیتی افغانستان، از خدماتشان هزار تشکر و سپاسگزاری میکنم به نوبه خود. خوشحالم که یک بار دیگر فرصت یافتم تا در هرات، ولایت قطب صنعتی و مهمترین کانون فرهنگی و هنری افغانستان، مصدر خدمت میشم. بزرگوار گرامی، با استفاده از فرصت میخواهم سر بعض برنامه ها خلاصه اشاراتی داشته باشم. بخش امنیتی، از وضعیت کلی هرات همه آگاه هستیم، اما ناامید نباید باشیم. وضعیت پیش آمده قابل کنترل است. مطمئن هستیم در نتیجه کار مشترک وضعیت بهتر خواهد شد. طالبا گروه دهشت افغان که واقعا مشروعیت خود را دست داده، جز از ویرانی تاسیسات عامل منفعه و کشتار بیرحمانه مردم برنامه دیگر ندارد. آنها به صلح باور ندارند، در تلاش افزایش خشونت هستند. طالبان باید بدانند که از راه نظامی نتیجه به دست نخواهد آورد. من با استفاده از تجربه که در بخش اپراتیفی و نظامی دارم، شیوه های مبارزه علیه طالبان را در سطح استراتژیک و تکتیکی برنامه داریم که تشریح جزئیات آن با مسئولین ارشد امنیتی مطرح و از طریق این نیروها در تطبیق آن اقدامات عملی خواهد شد. اما برخی اشارات عمومی در رابطه با امور امنیتی دارم که خلاصه خدمت معلومات را می نمایم. اول، قمانده واحد. قماندان جنگ، قماندان قول اردوی 207 ظفر است. پلیس و امنیت ملی در هماهنگی هم در جنگ اشتراک و از قماندان قول اردو در جنگ مکلفیت به اطاعت دارند. تجربه نشان داده که چندستگی جنگ در نبرد مشکل را در خط نبرد بیشتر ساخته. نیروهای قهرمان امنیتی تحرکات نظامی را در زمین باید آغاز کنند. از یک سو در بلند بردن سطح مورال رزمیشان در سنگرها، از جانب دیگر در اکمال تشکیل و زمین سازی بیشتر و جلب جذب به خاطر اکمال تشکیلشان مشترکاً کار خواهیم نمود.
نقطه کلیدی نقش و سهمگیری مردم در تامین امنیت است که این نقش بدون امکانات امکان پذیر نیست. در این راستا برنامه مشخص داریم که بعد از شریک سازی با مسئولین امنیتی ولسوالی به ولسوالی توسط شوراها مورد بحث قرار داده یقینا به نتیجه مطلوب خواهیم رسید. پلیس علاوه از اشتراک در جنگ یگانه مرجع تنفیذ قانون، تامین امن و نظم عامه و مبارزه علیه جرایم است. این نهاد مکلفت دارد تا با اقدامات سریع و قاطع در برابر زورگویان، مفسدین، مجرمین اقدامات جدی را روی دست گرفته و در عملی سازی برنامه ها که یکسان تطبیق شده قانون مکلفیت جدی دارند. هیچ کس فراتر از قانون نیست و نخواهد بود. مسئولین امنیتی ما که به خاطر تامین امنیت، آوردن رفاه و آسایش به مردم و خاک مصروف خدمت و دفاع هستند، عریفایی که تحت نام والی نام نهاد، ولسوال نام نهاد، مسئولین نظامی که در برابرشان قرار داره یقینا شناسایی شده. آل وقت اقدام است به ضربه زدن به وحشیا. امنیت ملی ما صدیقی صاحب که یک وقت همکار مشترک بودیم و خوشحال هستم که امروز باز همکار مشترک میشیم، اقدامات استخباراتیشان همچنان تهیه پکیجای استراتژیک به خاطر ضربه زدن همراهشان مشترک کار خواهیم کرد تا ما به ضربه زدن به نقاط کلیدی طالب کار شدت و قاطعانه باید انجام دهیم. مبارزه علیه جرائم. جناب قطالی صاحب اشارات داشتند از اقدامات، خواستند در بخش اختطافا که یکی از نگرانی های تمام هراتی های عزیز است اقداماتی که شده تشکری میکنیم، اما اقدامات باید سریع شه. وقتی ما در مبارزه علیه اختطاف موفق است خواهیم بود که پیش از اینکه این جنایتکارا دست به اعمال بزنه گروپ هایشان شناسایی و مورد هدف قرار بگیرند. فعالیت ما واکنشی نباشد. وقتی یک کس خطاب شد، خانوادهش آمد، درخواست داد، گیره کرد، عذر کرد، باز ما داخل اقدام میشیم که بچیشه چطور از قید خطاب نجات بدیم. شناسایی این گروپ ها و اقدامات قبل از عمل یکی از برنامه های است که ما مشترکاً با امنیت ملی و پلیس ملی کار کنیم و حمایت مردم و همکاری مردم تا این پدیده شوم از هرات به همیش برداشته شد. بخش حکومت داری. ما در بخش حکومت داری بیشتر به هدایات و برنامه های جرم آبری جمهور افغانستان اشارات دارم. حکومت داری خوب کلید دموکراسی بوده که تحقق آن یکی از برنامه های جدی و مهم جرم آبری جمهور جمهوری اسلامی افغانستان است که آن را ضامن پیشرفت دانسته. ما خود را در راستای تطبیق برنامه های استراتژیک و بزرگ رئیس جمهور شامل پاسخگویی به مردم، مبارزه با فساد، انکشاف متوازن، اصلاحات، تقویه و گسترش حکومت داری الکترونیکی، عدالت اجتماعی و شایسته سالاری مکلف می دانیم. ضمناً در جمع‌آوری عواید مطابق هدایت اخیری که در مقام ریاست جمهوری تدبیر شده بود که والیان به منظور تحقق اهداف عواید ملی مکلف دانسته شده، ما مسئولیت های خود را مطابق هدایت این مجلس به صورت قاطع عملی خواهم نمود. حمایت از زنان، فرام آوری محیط سالم کاری و ارتقای آنها در بستهای مناسب مطابق ظرفیت صورت خواهد گرفت.
جلسات منظم به منظور به دست آوردن نظریات و تبدیل نظریات به اقدام با وکلای محترم و گرامی ما در ولسوالی جرگه، مشان و جرگه، رئیس صاحب شورای ولایتی و اعضای شورای ولایتی، شورای بزرگ محترم علما، جامعه مدنی، خانواده مطبوعات، شوراهای اجتماعی و سایر اقشار تدویر و نتیجه نظریاتشان و پیگیری شده و در جلسات دومی از تحقق اطمینان داده خواهد شد تا از این طریق فضای اعتماد کامل ایجاد شود. حمایت و حفاظت از تاجران ملی و سرمایه گذاران هرات، ارزیابی مشکلاتشان و رفع مشکلاتشان طی جلسات جداگانه ارزیابی و تصامیم لازم گرفته خواهد شد. جلسات منظم اداری تدویر هماهنگی میان ریاست ها و وزارتخانه ها گسترش و پاسخگویی رؤسا از تطبیق برنامه هایشان لازمی بوده. موانعی که صد راه تطبیق برنامه ها در محل شده از بین خواهیم برد. حضور گرامی، تعهد من به مردم با عزت هرات و از طریق رئیس صاحب محترم ارگانهای محل و جناب محترم رئیس جمهور افغانستان این است که پست ولایت هرات را تا زمانی که مسئولیت دارم با وقار حفظ خواهم نمود. تلاش شبانه روزی و ارائه خدمت خواهم نمود. ضمناً هیچ نوع پنهانکاری و اطمینان کاذب را به مردم ارائه نکرده، تمام فعالیت‌ها را بر مبنای واقعیت آن اجرا و انعکاس خواهم داد. اوزار گرامی، از یک طرف گرمی است و از طرف دوم توقعاتی که از ماست به ادامه کار جناب محترم والی صاحب قتالی و رئیس صاحب شورای ولایتی و همه ملت هرات توقعی است که پس از این مجلس وقتی به کار آغاز میکنیم برنامه تبریکی نداریم، میمانیم برنامه تقدیرتان به روز رفتن تا خداوند توفیق خدمت بده و حداقل جرأت داشته باشیم که دهی تالار تالاری باشه که مثل قتالی صاحب که امروز از اینجا با عزت میره مسئولیتشان به ما تفیض میکنه و ما به عوضیم تفیض کنم و من الله توفیق.